سلام، من اچ هستم و امروز میخوایم با هم یک ایده اینتراکتیو درست کنیم. برای ساخت این ایده از اینستنسینگ استفاده میکنیم و برای اینتراکتیو کردنش اول یاد میگیریم چطور با موس اینتراکتیوش کنیم و بعد با جهت نگاه کردن که برای این کار از ARKit آیفون استفاده میکنیم. اول از همه بیایم ببینیم که اینستنسینگ چیه و توی تاچ چجوری میتونیم ازش استفاده کنیم. فکر کنید که میخوایم این شکل کلی که یک گرید هست که از 20 تا ردیف و 20 تا ستون ساخته شده رو میخوایم با اجزای کوچکتری مثل این مکعب بسازیم. چطور میتونیم این کارو کنیم؟ ما یک باکس اضافه میکنیم که اون جزء اولیه کوچکترین پارتی که میخوایم استفاده کنیم برای ساختن شکل کلیمون، اندازش رو خیلی کوچیک میکنیم و یک جیومتری و آوتپوت ترانسفورم اضافه میکنیم. جیومتری یکی از راههایی که ما میتونیم با استفاده ازش به اینستنسینگ دسترسی پیدا کنیم. 3 تا منوی اینستنسینگ داره و تو منوی اول با روشن کردن اینستنسینگ دسترسیمون باز میشه. حالا شکل نهایی که میخوایم با استفاده از این مکعب رو درست کنیم رو میسازیم که یک گریده. برای اینکه بتونیم جزئیات این گرید رو بهتر ببینیم میتونیم ویو رو اکتیو کنیم و با زدن W بریم توی مود وایر فریم و اینطوری میبینیم که این 20 تا ردیف و 20 تا ستون چطوری پخش شدن روی این گرید، چون قراره که این مکعب ها این پوزیشن این نقاطی که اینجا تشکیل شده داده بشه به این مکعب‌ها تا روی اون نقاط کپی شه و شکل نهاییمون رو بسازه. ما یک نول به گریدمون اضافه میکنیم و این نول رو درگ و دراپ میکنیم روی ترنسلیتور پی و برای TXP0 و بقیهشون هم به این صورت انتخاب میکنیم و میبینیم که شکل نهاییمون که یک گرید بوده با اجزای سازنده‌ای که این مکعب هستش درست شده. این اینستنسینگ با استفاده از ساب بود. ما در صورتی که نیاز داشته باشیم برای کارهای مختلفی که می‌خوایم انجام بدیم یا حتی یک جایی برای اپتیمایز کردن سیستممون نیازه که از خانواده‌های دیگه‌ای از اپراتور استفاده کنیم. مثلا میتونیم ساب رو به چاپ تبدیل کنیم و اگر بیاید رو درگ و دراپ کنید و TX TY T0 رو انتخاب کنید میبینید بازم همون شکل ایجاد شد و این رو هم میتونیم ببینید که اگر به تاپ تبدیلش کنیم باید حواستون باشه چون اینجا 3 تا پارامتره، اینجا هم دیتا فرمت ما باید شامل 3 تا پارامتر بشه و براش نال میذاریم و حالا این نال رو درگ و دراپ میکنیم RGB و میبینید بازم شکل نهایی ثابته و همون گریده. خب حالا ما میخوایم برای ساخت ایدمون از همین تکنیک اینستنسینگ استفاده کنیم. الان ما میخوایم با استفاده از تکنیک اینستنسینگ ایده نهاییمون رو مبناش رو درست کنیم. خب اول از همه اینا رو پاک میکنم و همونطوری که توی توضیح مثال اینستنسینگ گفتیم اول از همه از جزء سازنده‌مون شروع میکنیم که یک باکسه و این رو ترانسفورم میکنیم و 1/10 میکنیم سایزش رو. یک جیومتری که دسترسی به اینستنسینگ رو برامون باز کنه اضافه میکنیم و اینستنسینگش رو روشن میذاریم. حالا میایم اون شکل نهایی که میخوایم با استفاده از این باکس رو درست کنیم رو میسازیم. گرید میذاریم. احتمالاً در ادامه پروژه نیازه که شاید دوست داشته باشیم که هی تعداد سطر و ستونا رو تغییر بدیم. پس میتونیم یه دونه کانستنت چاپ اضافه کنیم. یک پارامتر تعریف کنیم که تعداد باکس هامون باشه. مثلا توی این پروژه قراره با 60 تا باکس کار کنیم و کلیک راست میکنید ویو یکم کوچیک‌ترش کنیم چون ادامه قراره پارامترهایی از داخل این کانستنت و این نال برداریم. این رو ویو بذارید تا باز بمونه بتونیم استفاده کنیم.
و درگ دراپ میکنیم. چون شکل نهایی مربعه به یک میزان در سطر و ستون میخوایم مکعب داشته باشیم و یک نال درست میکنیم. در اینجا ما میخوایم اینستنسینگمون رو با استفاده از چاپ انجام بدیم و پس نال 2 رو با یک ساب 2 به چاپ تبدیل میکنیم و یک نال اضافه میکنیم. اسم این نال رو بذارید اینستنس. میایم توی ژئو درگ میکنیم و توی دیفالت اینستنس اوپی نال رو دراپ میکنیم. حالا میایم توی تی x تی y تی z. خب نیازه که چیزهایی رو تغییر بدیم تا شکل نهاییمون نزدیک شه به اون چیزی که میخوایم. اول از همه ما اندازه باکس رو 1/10 کردیم و در هر سطر و ستون 60 تا باکس قرار باشه. پس ما میخوایم که این اندازه داخل سایز گریدمون هم لحاظ شه. یعنی چی کار میکنیم؟ میایم از این ترانسفورم یونیفورم اسکیل رو درگ میکنیم، میایم توی منوی مولتی اد و اینجا اضافهش میکنیم. حالا رینیمش میکنیم. گرید سایز اسمش رو میذاریم. یک مرج اضافه میکنیم و میبینیم که پارامترمون اینجا اضافه شد. این گرید سایز رو درگ و دراپ میکنیم و به جفت اینا اعمال میکنیم. حالا اگه بیایم توی شکل نهاییمون میبینیم که W بزنید، میبینید که خیلی مرتب باکس همون کنار هم بدون هیچ فاصله‌ای قرار گرفتن. خب گرید ما آماده است. اولین کاری که میکنیم ما میخوایم گریدمون به صورت افقی باشه. پس توی اورینتیشن ZX plane رو انتخاب کنیم. خب میبینیم که افقی شد. حالا طبق ویدئویی که اول این توتوریال بود یک دایره روی این گرید بود که با حرکت کردنش روی صفحه تغییراتی روی اون مکعب‌های سازنده این گرید ایجاد میشد. چطور اون دایره رو اول از همه ایجاد کنیم؟ یک رمپ میذاریم و این رمپ تایپش سیرکولار باشه، extend left hold و interpolate notches is in is out. و یکم میخوایم اندازه این رمپی که ایجاد کردیم کوچیک‌تر بشه این دایره. چه کار میتونیم بکنیم؟ یک کی اضافه میکنیم تو قسمت توسی و نزدیک میکنیم به قسمت سیاه رمپمون و یک کی دیگه اضافه میکنیم و کاملا ولیوش رو به 1 میرسونیم تا سفید بشه رنگش و نزدیکش میکنیم به کی قبلی که اضافه کردیم. این شیپ اولیه رمپمونه که آماده است. حالا چطور ازش استفاده کنیم برای کنترل اسکیل این مکعب‌ها و پوزیشنشون روی محور وای. اول از همه از تی وای شروع میکنیم. یک لول اضافه میکنیم و کلمپ میکنیم که مطمئن باشیم ولیو بین 0 تا 1 و اینورتش میکنیم. یک نال اضافه میکنیم و اسم این نال رو میذاریم تی وای. ما میخوایم که مثل دیتای گریدمون که اومدیم اینستنسش کردیم هم چاپ بشه. پس از منوی چاپ تاپ 2 رو انتخاب میکنیم. این رمپ اولیه ما سیاه‌سفیده و اول از همه این پیکسل فرمت رو مونو میذاریم. چرا؟ چون که در سیاه‌سفید اندازه RGB یکسان هستش. همونطور که میبینید یک عدد یکسانیه برای هر کدومشون. در نتیجه ما با داشتن یک کدومشون میتونیم این کاری که میخوایم رو انجام بدیم. اسم این رو میذاریم TY و میایم توی کراپ و کراپ رو فول ایمیج میکنیم و میبینیم که دیتای هر سطر رو به صورت جداگونه داریم. پس میایم اینجا و میگیم که همه دیتا رو به صورت یک چنل بهمون بده. خب یک نال میذاریم
ما میخوایم تی وای جدیدی که درست کردیم جایگزین شه با تی وایی که از گریدمون گرفتیم. چه کار میتونیم بکنیم؟ میتونیم یک ریپلیس چاپ بعد این چاپی که مربوط به گریده اضافه کنیم و نال مربوط به تی وای جدیدمون رو بذاریم داخل اینپوت دوم. همونطور که می‌بینید تغییری اینجا اتفاق نیفتاد. داخل این شکلمون هم میتونیم ببینیم تغییری در وای اتفاق نیفتاد. چرا؟ چیزی که در اینستنسینگ خیلی مهمه اینه که تعداد نقاطی که از این جیومتریمون از این ساپمون داریم میگیریم، تعداد سمپل هایی که داخل این چاپ هستش. نگاه کنید 3600 پوینت و اینجا هم 3600 سمپل. پس تعداد پیکسل هایی هم که داریم استفاده میکنیم در تاپ باید یکسان باشه تا این ولیو مساوی بشه با این دوتایی که شروع اینستنسینگ اون بود. چه کار میتونیم بکنیم؟ بیایم رمپ رو سلکت کنیم، بریم توی منوی کامل و تعداد ردیف ها و ستون های باکسی که گذاشتیم برای گرید رو برای رزولوشن رمپ هم بذاریم. حالا اگه بیایم نگاه کنیم میبینیم بله این تغییر اعمال شد چون تعداد سمپل ها درسته و اگه بیایم روی شکل میبینیم که بله روی شکل نهاییمون هم این تغییرها اعمال شده. خب حالا ما میخوایم که تغییراتی هم توی اسکیل داشته باشیم. ما میتونیم از این لولی که اضافه کردیم یک کامپ درست کنیم و این رمپ رو هم به اون کامپ وصل کنیم و روی مود اسکرین بذاریم و یک نال اضافه کنید و اسمش رو بذارید اسکیل. مثل اتفاقی که برای تی وای افتاد بیایم به چاپ تبدیلش کنیم. باز هم چون سیاه سفید رنگمون در واقع RG و B ولیو یکسانی دارن پس یکیشون میتونه کفایت کنه برای کارمون. فول ایمیج و آوتپوت از سینگل چنل. خب حالا میایم یک نال اضافه میکنیم و بعد از ریپلیس یک مرج میذاریم و این نال رو وصل میکنیم به این مرج. حالا در دیتای اینستنسمون اسکیل هم اضافه شده. پس میایم تو ژئو و حواسمون باشه که گریدمون روی محور X و Z هستش. پس اینجا اسکیل X و اسکیل Z رو انتخاب میکنیم. حالا میایم روی شکلمون. فعلا تغییر زیادی نمیبینیم. خب برای اینکه بکنی تغییراتی که داره اتفاق میفته اونجا محسوس تر بشه چیکار میتونیم بکنیم؟ بعد از لولمون یک نویز اضافه کنیم. نویزمون آفستش رو 0 کنیم تا هم ولیوهای منفی رو داشته باشه هم مثبت. یک کمی مثلا آمپلیفیوش رو بیشتر کنیم و همچنین اکسپوننتش رو و توی آوتپوت نویز مالتیپلای اینپوت رو انتخاب کنیم و توی نویز تایپ رو سیمپلکس 4D بذارید. توی منوی ترانسفورم میتونیم روی ترنسلیت 4D upstime.seconds رو بنویسیم، نصف کنید، 102 دهم کنید و حالا بریم به شکل نهاییمون نگاه کنیم ببینیم چه تغییری پیش اومد. می‌بینیم که بله عده‌ای از این باکس ها ولیشون به سمت 0 میره و اینجوری یه تصویر جالبتر و نویزی تری داریم. یک چیزی که مهمه درست کنیم اینه که در واقع وقتی داریم این شیپ سه‌بعدی رو درست میکنیم اسکیل های منفی نداریم. پس و ماکسیموم اسکیلی هم که داریم اینجوری که میبینیم اینجا یکه. پس میتونیم لیمیت کنیم و یک میزانی برای و تایپ رو کلمپ بذاریم و بیایم بگیم کمترین میزانی که میتونه بشه چقدره و بیشترین میزان هم که همون یک هستش و این بهتر میکنه تصویر کارمون رو. خب حالا میایم رندرمون رو درست میکنیم. برای اینکه بتونیم سیستم رندرمون رو درست کنیم به یک کامera نیاز داریم، به یک رندر تاپ نیاز داریم و
این جیومتری که گذاشتیم به یک متریال هم نیاز داره. برای متریالش فانگ رو انتخاب میکنیم، درگ و دراپ میکنیم رو جو تا بهش اعمال شه و برای اینکه از متریال فانگ استفاده کنید نیاز به نور دارید. پس لایت رو اضافه میکنید، بیایید توی منوی لایت و تایپش رو روی دیستنس لایت بذارید و برای اینکه بتونید جهت نور رو عوض کنید میتونید ویو اکتیو رو روشن کنید و هر نوعی که نورتون رو بذارید میتونید تو تصویر نهایی ببینید که تغییراتی ایجاد میشه. خب حالا ما میخوایم علاوه بر تغییراتی که روی محور X و Z داره روی گریدمون و باکساش اعمال میشه روی محور Y هم بتونیم تغییرات رو داشته باشیم. من میخوام این تغییرات روی اسکیل باشه، یعنی ارتفاع مکعب تغییر کنه. حالا مثلا بیایم توی مکعب اولیه‌مون سایز رو بکنیم 12 که یک مکعب مستطیلی کشیده بشه. بعد بیایم از دیتای تاپ تی وای که اینجا درست کردیم یک چاپ دیگه درست کنیم و فقط یکشو نیاز داریم و اسمش رو بذاریم اس وای، در واقع اسکیل وای و کراپ فول ایمیج و آوتپوت از سینگلز چنل ست. خب ما میخوایم از این دیتا استفاده کنیم تا اسکیل مکعبامون اینجا چه مشکلی شاید تا اسکیل مکعبامون روی محور وای رو تغییر بدیم. اولین چیزی که نیاز داریم گفتیم ولیوهای منفی خب به درد اسکیل نمیخوره دیگه. یک متر میذاریم و چند پی او پی اسکوئر در واقع به توان 2 میرسونیم که همه مثبت شه و بعد توی چند پست او پی روت ریشش رو میگیریم، در نتیجه ولیوهای مثبت رو میده. حالا میایم در این پارامترهایی که ایجاد کردیم که بعدا بتونیم تغییر بدیم یک پارامتر ایجاد میکنیم سایز وای و اون رو فعلا میذاریم روی 12. خب اینجا اضافه شد و میایم توی مت مولتی اد و این رو درگ دراپ میکنیم میندازیم اینجا تا بتونیم کنترلی روی تغییرات سایز در محور وای هم داشته باشیم. یک نال اضافه میکنیم و این نال رو اد میکنیم به این مرج. حالا دیتای اس وای رو هم داریم، میایم توی جیومتریمون و اس وای رو اینجا اضافه میکنیم. خب میبینیم که شکل نهاییمون این شکلی شد. حالا یکمی جهت نور رو عوض کنیم و همچنین کمرامون رو ریست کنیم. برای روتیت X منفی 90 رو اعمال کنید و روی تی وای 10 تا سمت بالا بیاد و تی زدش رو 0 کنید. حالا ما از بالا داریم به این شکلی که درست کردیم نگاه میکنیم. همونطور که میبینید اون مکعب هایی که در تغییراتی که این رمپ ایجاد میکنه نیستن، اسکیلشون 0 و ما نمیخوایم اینقدر کوچیک باشن. در نتیجه میتونیم بریم داخل این متی که مربوط به اسکیل وایه و توی رنج از رنج 0 تا 1 مینیموم رو به عددی مثلا 0.2 تغییر بدیم. حالا بیایم نتیجه رو ببینیم. خیلی تصویر بهتری رو داریم. حالا وقتشه که جزئیات نهایی که این گریدمون نیاز داره تا آماده اینتراکتیو شدن بشه رو بهش اعمال کنیم. یک جزئیاتی که صرفا برای قشنگ‌تر کردنشه. ما میتونیم این جو و فانگ رو کپی پیست کنیم و بیایم داخل متریالی که مربوط به جو 2 بیایم در منوی کامن بلندینگ رو روشن کنیم، وایر فریم رو توپولوژی وایر فریم کنیم، بیایم روی RGB دیفیوز رو 0 کنیم،
بیایم توی منوی ریم لایت در واقع مثل بکلایت عمل میکنه در دنیای واقعی. انگار نوریه که از لبه ها داره، یعنی نوریه که در لبه های شکلمون میبینیمش. خب بیایم رنگش رو درست کنیم. و 270 درجه این رو ببرید 9 و یه عددی مثل 6 7 خوبه. خب حالا به رندرمون یک نال اضافه کنیم، ترانسفورم اضافه میکنیم تا بتونیم بک‌گراندمون رو مشکی کنیم فعلا و روشن میکنیم. خب رزولوشن رو به 1024 تغییر بدید. خب میبینید بیس شکل اولیه که قرار اینتراکتیوش کنیم درست شده و آماده است که اون تغییراتی که میخوایم بهش اعمال کنیم با استفاده از موس و همچنین جهت نگاه کردن که از ARKit اپل استفاده میکنیم، این تغییرات الان آماده است که بهش اعمال بشه. حالا ما میخوایم پروژه‌مون رو اینتراکتیو کنیم. در قدم اول با موس بیایم اینتراکتیوش کنیم. از منوی چاپ ماوسین رو انتخاب کنید. ولیو پوزیشن X و پوزیشن Y چطور تغییر میکنن؟ پوزیشن X بین -1 تا 1 و پوزیشن Y ما باید -1 تا 1 اگر هستش ضرب در نسبت TY به TX بشه که در واقع اینجا 1080 تقسیم بر 1920. حالا اول از همه بیایم پیدا کنیم که رنج حرکت رمپمون از کجا تا کجا میتونه باشه توی TX و Y. چون مربعیه ولی رو برای TX به دست بیاریم، برای TY مون هم میتونیم اعمال کنیم. روی TX میبینیم که ما -0.5 تا نیم عدد مناسبیه. پس میایم اینجا، اول از همه هر کدوم رو به صورت مجزا سلکت میکنیم. TX TY گفتیم برای TX همون بین -1 تا 1 که هستش صرفاً تقسیم بر 2 میکنیم. بخشید 1 تقسیم بر 2 تا بین -0.5 تا نیم بیاد. خب TX ما اسکیل شده. برای TY گفتیم این اندازه اگه از -1 تا 1 هستش باید ضرب در نسبت TY به TX بشه، یعنی 1080 تقسیم بر 1920 1080 تقسیم بر 1920 و حالا این عدد میخوایم بین -0.5 تا نیم رنج بشه. خب الان میبینیم که TY مون هم ولیوش درست شده. حالا این دوتا رو مرج میکنیم و یک نال اضافه میکنیم، ویورش رو اکتیو میکنیم و میایم روی رمپ. این TX رو به پوزیشن X و TY رو به پوزیشن Y اعمال میکنیم و میبینیم که گریدمون اینتراکتیو شد و با حرکت ماوس محل اون دایره رمپ و اعمال تغییرات جابجا میشه. خب حالا چطور میتونیم از موبایلمون آیفون برای اینتراکتیو کردن پروژه‌مون استفاده کنیم؟ اول از همه درست کنم. خب برای این کار لازمه که اول از همه اپ زیکسین پرو رو دانلود کنید. این اپ پودی نسخه مجانیش هم هست زیکسین، ولی اجازه استفاده از ARKit بهتون نمیده. به نظر من زیکسین پرو چیزی که ارزش رو داره. اگر آیفون 12 پرو مکس و آیفون هایی که از AR پشتیبانی میکنن دارید، میتونید این اپ رو دانلود کنید و ویژگی‌های زیادی داره که میتونید ازش استفاده کنید. خب وارد زیکسین بشید.
و آپشن های اینجا داره که ما به ARKit نیاز داریم. برای ستاپ کردنش باید چیکار کنیم؟ اول از همه نیازه که موبایلتون و لپتاپتون به یک نتورک وصل باشن و این کار رو اگه با کابل انجام بدید خیلی بهتره. و وقتی که به یک نتورک وصل شدن بیایید روی تاچ دیزاینر و OSCen اضافه کنید. انتقال دیتا از سنسورهای موبایلتون به تاچ دیزاینر از طریق کابل با استفاده از OSC اتفاق میفته. در نتیجه میایم روی ستینگ زیگسیم و روی تاچ دیزاینر توی بخش لوکال آدرس روی این مثلث کلیک میکنید و مثلا اینجا اون لوکال آدرسی که برای من جواب میده این هستش و همین رو داخل موبایلتون هم باید اعمال کنید. پورت رو 50,000 من انتخاب کردم، شما هر عددی میتونید و وقتی بیاین روی صفحه سنسور و ARKit رو انتخاب کنید، حالا وارد ARKit هم بشین آپشن های مختلفی میده. فکر کنم اولین باری که واردش میشین رو دیوایسه، بهتره که بیاریش رو فیس و استارت رو بزنید و میبینید که دیتاهای مختلفی از ARKit موبایلتون بهتون داده میشه. ما برای این پروژه قراره که گیز ترکینگ رو بهتون یاد بدیم، یعنی نقطه‌ای که چشمتون در حال نگاه کردنشه. چطور میتونیم این نقطه رو به دست بیاریم؟ با استفاده از زیگسیم پرو. اول از همه یک سلکت اضافه میکنیم. در سلکت بعد این ستاره می‌نویسیم look at و یه ستاره دیگه و پوزیشن x و y مربوط به اینکه کجا رو داریم نگاه میکنیم به اون داده میشه. حالا نیازه که ما این پوزیشن رو اسکیل کنیم، مثل همین کاری که برای ماوس انجام دادیم. برای اینکه متوجه شیم مین و ماکسی که داره جهت نگاه کردنمون جابجا میشه چقدره، نیازه که وقتی میخوایم ببینیم که چه تصویری رو داره پروسس میکنه موبایلتون، میتونید روی این دوربین بزنید و به این صورت شما نشون میده و ببندید که حالا بتونیم اطلاعات رو ببینیم. ما داریم از این لوکت پوزیشن استفاده میکنیم. خب واسه باز بذارم دوربین رو. برای اینکه بتونیم اسکیل کنیم دیتامون رو، اول از همه ما فقط نیاز به پوزیشن x و y داریم. پس یه بار دیگه میایم اینجا و 1 و 2 رو انتخاب میکنیم که جداشون کنیم. یک نال دیگه میذاریم. از این تکنیکی که الان قرار بهتون نشون بدم میتونید استفاده کنید و خیلی از جاها برای اینتراکتیو کردن دیتاتون رو در اون رنج مد نظرتون خیلی مطمئن اسکیلش کنید. میتونید تریل اضافه کنید، گرو لنت رو روشن کنید و یک آنالایز چاپ اضافه کنید، کپی و پیستش کنید توی آنالایز 1 مکسیموم، آنالایز 2 مینیموم و حالا صفحه موبایلتون رو جلوتون بذارید و به گوشه هایی که میخواین نگاه کنید و لبه های تصویرتون باشه یک بار با چشتون نگاه کنید تا موبایلتون پوزیشن اون نقاط رو بگیره و در مینیموم و ماکسیموم لحاظ کنه. خب حالا یک مت اضافه میکنیم، میایم توی صفحه رنج، یک سلکت پشت مت بذارید چون این ولیوی مینیموم و ماکسیموم برای x و y متفاوته. پس به صورت جداگونه درستشون میکنیم. این رو یک بار دیگه کپی و پیست کنید و برای این پوزیشن 2 رو انتخاب کنید. خب حالا برای پوزیشن 1 میایم داخل مت و رنج from رو ویو رو اکتیو میکنید و پوزیشن 1 ماکسیموم رو برمیدارید میذارید رو ماکس رنج و مینیمومش رو برمیدارید میذارید رو مین و یادتون که هست بین -9
تا نیو دیتا. برای پوزیشن 2 در واقع تی وای هم همین کار رو میکنیم. ماکسیموم رو برمیداریم میذاریم جای ماکس و مینیموم جای مین و بین منفی مین. حالا این دوتا رو مرج میکنیم، یک نال اضافه میکنیم، ویور رو اکتیو میکنیم و روی رمپمون میایم و پوزیشن 1 روی تی ایکس در واقع پوزیشن ایکس و تی وای روی پوزیشن وای. حالا میبینیم که با جابجایی چشم این دایره به جهتی میره که شما دارید بهش نگاه میکنید. این دقت کنید که کمی انگار پرش هایی داره. برای اینکه این پرش ها رو کنترل کنید میتونید از لگ استفاده کنید و اینجا روی 2/10 ما نیاز نداریم که انقدر لگ زمانی اتفاق بیفته. روی 800 و تا 900 میذارید و حالا میبینید که یک کمی حرکت اسموتر شد و هرچی این لگ رو بیشتر کنید میتونید کنترل بیشتری داشته باشید، ولی حساب کنید که یک کمی اعمال اون تغییر دیرتر اتفاق میفته. امیدوارم که از این توتوریال خوشتون اومده باشه. توی آموزش بعدی میبینمتون.